سلام دوستان، وقتتون بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. میخوایم درس چهلم رو شروع بکنیم از کتاب محبوب آکسفورد ورد اسکیلز که پر از لغت‌های کاربردی زبان انگلیسی و درس امروزمون یه سری کالوکیشن داره، یه سری ترکیبات حرف اضافه‌ای. همونطور که میدونید 3-4 تا درس اخیر همشون ترکیبات حرف اضافه‌ای بودن، ولی اونهایی که امروز یاد میگیریم بسیار تو محاوره رایجن و خیلی کمک میکنن که آسان‌تر حرف بزنیم. یعنی چی آسان‌تر؟ یعنی اینکه مثلا اگه میخوام در مورد آدمایی صحبت کنم که خونه زندگی ندارن، آدمای بی خانمان یا آدمایی که توی فقر دارن زندگی میکنن، اگر این اصطلاحی که امروز میخوایم یاد بگیریم و بلد نباشین، شما مجبورین با 1-2 جمله توضیح بدید این مسئله رو. ولی اگر این اصطلاح رو بلد باشید، با یک ترکیب 2 یا 3 کلمه‌ای میتونید نشون بدید که منظورتون چی هست. پس میخوایم اصطلاحات کاربردی رو یاد بگیریم که کمک میکنن سریعتر، روونتر و طبیعی‌تر صحبت بکنیم. تا آخر ویدیو لطفاً با من همراه باشین و این درس رو خوب براش وقت و حوصله بذارید. خب شروع میکنیم. درسمون در مورد prepositional phrase ها هست. میدونید که phrase یعنی عبارت، یعنی ترکیبی از 2 یا چند تا کلمه که جمله نیستن اما یک مجموع معنایی تیکه برشی از معنا رو ایجاد میکنن که خیلی باهاشون زیاد تو زبان انگلیسی سر و کار داریم. prepositional phrase یعنی چی؟ یعنی اونهایی که ترکیب یک حرف اضافه با چند تا کلمه دیگه هستن، یعنی با یک حرف اضافه شروع میشن، در ادامه چند تا کلمه دیگه هم پشت سرش میاد. بریم مثلا همیشه اول با تلفظ شروع بکنیم. عبارت هایی که بولد شدن رو من هایلایت میکنم، حتما به دقت گوش بکنید. کلمه‌ای رو اگر معنیش رو بلد باشین اما تلفظ صحیحش رو بلد نباشین، واقعا جالب نیست استفاده کردنش. پس همیشه تاکید اولتون رو بذارید روی تلفظ. بعدش میریم سراغ تکرار کردن. شما با صدای بلند بعد از من تکرار میکنید، بعد با هم دیگه در مورد معنیش صحبت میکنیم و گلاسری و بعد تمرین. این پروسه‌ای است که تو همه درسمون پیش میگیریم. خب شروع میکنیم. Let's find out about you. اول در مورد شما صحبت میکنه، یه سری سوال میپرسه که بعداً جلوتر این سوالا رو با هم دیگه سعی میکنیم جواب بدیم. Do you ever argue with people in public? In public? Do you believe that couples should stay together for life? For life? What do you do on a regular basis that helps you with stress? On a regular basis. What's the best way to help people who are living on the streets? On the streets. Would you work for free for a charity you believe in? Do you think things have got better in your country in recent years? Do you think that people will stop using plastic over time? Do you think young people are at risk from social media? In general, do you think you're a happy person? خب ببینید این اصطلاح‌ها هیچ کدومشون کلمات سخت و قلمبه و آنچنانی ندارن، همه با کلمات ساده ساخته میشن، اما مهم ترکیب ایناست، کنار هم قرار گرفتن اینهاست. حرف اضافه درست رو انتخاب کردن مهمه. in, on, at, for, from که اینها باید تکرار بشن. یعنی همونطور که مثلا شما، همیشه من مثال گلستان سعدی رو میزنم، اگر به شما بگن که کتاب گلستان رو کی نوشته، امکان نداره بگید که گلستان رو کی نوشته، رودکی نوشته یا حافظ نوشته. چرا؟ چون کلمه عبارت گلستان سعدی همیشه برای شما چسبیده به هم شنیده شده و هم تکرار شده. پس شما این عبارت ها رو چسبیده به هم باید یاد بگیرید. این پابلیک رو فرض کنید یک عبارت، یک کلمه به هم چسبیده است، اصلا از هم جدا نیستن. پس نگید که حرف اضافه پابلیک چی بود، این بود یا آن بود. از اول این پابلیک رو مثل یک بلاک در نظر بگیرید که هیچ وقت جدا نمیشن از هم. خب حالا بعد از من با صدای بلند تکرار کنید. این پابلیک، چیزی که شما باید تکرار کنید توی خونه و بعداً برای مرورتون اینه. In public. For life. On a regular basis. On the streets. For free. In recent years. Over time. At risk from. In general. خب بریم سراغ معنیشون. Do you ever argue with people in public? Argue میدونید به معنی بحث کردنه. آیا شما هرگز، این every هم که اینجا تو جمله های حال ساده میاد، یعنی آیا اصلا هرگز همچین کاری شما میکنید؟ آیا هرگز شما توی پابلیک با آدما بحث میکنید؟ این پابلیک کجاست؟ یعنی در عموم، در فضای عمومی، در بین مردم. و متضادش چیه؟ متضادش رو اینور جلوتر میبینیم. In private، یعنی در فضای خصوصی، جایی که آدمای غریبه نیستن. پس in public, in private. Do you believe that couples should stay together for life? For life اگر شما بلد نباشید باید همچین عبارتی رو به کار ببرید. بگید to the end of your life.
یا until the end of your life، مثل این چیزی که اینجا نوشته. اما for life کافیه که این معنی رو برسونه، یعنی برای تمام عمر، یعنی until the end of your life. آیا شما اعتقاد دارید که زن و شوهرها، زوجها باید تا آخر عمرشون با هم بمونن؟ Number 3. What do you do on a regular basis that helps you with stress? Help you with stress یعنی helps you overcome stress، یعنی به استرس غلبه بکنید. چه چیزی انجام میدید شما، چه کاری انجام میدید که کمک کنه به استرس غلبه بکنید. پس این with یعنی help you overcome stress، غلبه کردن به استرس. چه چیزی رو، چه کاری رو on a regular basis انجام میدید؟ On a regular basis دقیقاً مثل اینه که شما بگید regularly، پس هیچ فرقی نمی کنن. پس یه قیده به معنی منظم، شبیه قیدای تکراره، ولی دقت بکنید که نشون نمیده که شما یه کاری رو چند وقت یه بار انجام میدید، فقط نشون میده که نظم داره. ممکنه این نظمش مثلا روزی 2 بار باشه، ممکنه 6 ماه یه بار باشه، ولی نظم داره. پس میگه شما به طور منظم چه کاری انجام میدید که به استرستون کمک بکنه. و next one, what's the best way to help people who are living on the street? چه چیزی بهترین روشه برای اینکه کمک بکنید به آدمایی که on the street هستن، یعنی بی خانمان، همون اصطلاحی که اولی صحبت کرد. آدمایی که on the street هستن یعنی افراد بی خانمان. People who have no home to live in. On the streets. هم آنش رو دقت کنید، هم د داره وسطش، هم streets اس جمع داره. Would you work for free for a charity you believe in? این would you که میاد یعنی فرض کن توی شرایطی قرار بگیری که مثلا یه نفر بهت میگه که بیا برای این چریتی ما، برای این سازمان خیریه ما for free کار بکن، یعنی در ازای پرداخت هیچ پولی. for free یعنی به طور رایگان. for free برای خیریه شما کار میکنی. کدوم خیریه؟ خیریه که شما بهش اعتقاد دارین. you believe in. believe in رو قبلا در موردش صحبت کرده بودیم. آیا به طور رایگان برای خیریه که بهش اعتقاد دارین شما کار میکنید؟ منظورش نیست که الان کار میکنید، اگر موقعیتش پیش بیاد این کار رو خواهید کرد. مثل شرطی نوع دومه. Do you think things have got better in your country in recent years? فکر میکنید که اوضاع توی سالهای اخیر توی کشور شما بهتر شده؟ In recent years، سالهای اخیر. پس یه بازه کوتاه رو نشون میده. مثل دقیقاً recentlyه. پس خیلی از اینها معادل دارن، معادل قیدی مثلا دارن. هر مدل کلمه میتونه معادل اینها باشه. خب آیا پس اوضاع بهتر شده در سالهای اخیر؟ Do you think that people will stop using plastic over time? Over time اینجا بچه over به معنی بالا نیست، به معنی during هست. During time یعنی با گذشت زمان، به مرور زمان. پس over time یعنی as time passes، با مرور زمان، که این طرف میبینیم اصطلاحش رو. ببینید اینجا as time passes یعنی با گذشت زمان یا با مرور زمان، همونطور که زمان میگذره. Do you think that young people are at risk from social media? At risk from something یعنی به خاطر چیزی در معرض خطر بودن. مثلا یه گروهی از آدم‌ها are at risk from pollution یعنی به خاطر آلودگی در معرض خطر هستن. فکر می‌کنید که جوونا به خاطر سوشال میدیا، رسانه‌های اجتماعی در معرض خطر هستن؟ یه سینونیم هم داره که جلوتر یاد می‌گیم. In general به طور کلی do you think you are a happy person? In general یا سینونیمش on the whole یعنی به طور کلی، یعنی جزئیات رو ولش کن. به طور کلی روی هم رفته شما آدم شادی هستی؟ خب بریم سراغ گلاسریشون. In public when other people are there یعنی جایی که آدمای دیگه هم هستن، میشه در فضاهای عمومی. متضادش گفتیم میشه in private، هر دوشون این دارن. In public in private. مثلا شما دوست دارید که فکر میکنید که آدمایی که in public سیگار میکشن باید جریمه بشن؟ in public سیگار میکشن. شما میگی آره نباید آدم‌ها این پابلیک سیگار بکشن، باید این پرایوت سیگار بکشن، یعنی تو فضای خصوصیشون. For life یعنی until the end of your life. Till the end of your life. till همون until بچه‌ها. دقت کنید که فقط until یه دونه ال داره، till 2 تا ال داره. ولی معنیش یکیه. تا آخر عمر، تا آخر زندگیشون. پس in public, for life و on a regular basis یعنی به طور منظم. Having the same space or time between each thing and the next یعنی یه زمان مشخصی بین هر دوتای اون اتفاقات وجود داره. مثلا شما میگی من 6 ماه یه بار on a regular basis میرم دندون پزشکی، یعنی بین هر 2 بار دندون پزشکی من دقیقاً 6 ماهه. نظمش ثابته. پس سینونیمش هم گفتیم regularly هست. On the street که اصطلاح غیر رسمی هست یعنی
without a home living outside. آدمای بی خانمان، کسی که خونه زندگی ندارن و تو خیابون زندگی میکنن. پس homeless میتونه سینونیمش باشه که فقط دقت کنید homeless صفته ولی on the street قیده. Homeless people are those who live on the streets. For free یعنی به طور رایگان. Without payment بدون هیچ پرداختی. In recent years در سالهای اخیر یا in recent months در ماههای اخیر برای همه بازه‌های زمانی میتونید in recent رو اضافه کنید. That happened or began not many years ago, months, etc. یه چیزی که نه خیلی سالهای دور یا خیلی ماههای دور شروع شده، یعنی فقط در چند وقت اخیر ما دیدیمش یا تجربهش کردیم. Over time با گذشت زمان. As time passes. این as بچه به معنی از تشبیه و اینها نیست، یعنی همانطور که زمان میگذرد، یعنی با گذشت زمان. یا گفتیم سینونیمش during هست. During time. یا over یا during. این دوتا خیلی وقتا به جای هم به کار میرن. At risk یعنی در معرض خطر. حالا اگر که بعدش بخوایم بگیم در معرض چه خطری، از چه طرفی، از چه سمتی، میگیم from something. In a situation where something unpleasant or dangerous could happen. یه چیز خطرناک یا ناخوشایند میتونه اتفاق بیفته، نه اینکه الان اتفاق افتاده. ریسک یعنی خطر احتمالش وجود داره، نه اینکه لزوما اتفاق افتاده باشه. و سینونیمش هم in danger هست. حالا فقط نکته مهم اینه که in danger of something, at risk from something. okay? مثلا در مورد حیوانات میگیم اینا در معرض خطر انقراض هستن. In danger of extinction. این عبارت‌های خیلی پرکاربردی هستن. ببینید پس in danger of extinction یعنی در معرض خطر انقراض، ولی at risk from نشون دهنده اون سورس خطره. مثلا at risk from pollution از طرف آلودگی در معرض خطر هستن. نمیگیم در معرض خطر آلودگی هستن. آلودگی عامل ایجاد کننده اون خطره، نه اون اتفاقی که قرار بیفته یا ممکنه بیفته. این تفاوتش رو دقت کنیم. پس in danger of something, at risk from something. From نشون دهنده سورس اون خطره. In general یا on the whole به معنی روی هم رفته هست. به طور کلی روی هم رفته یعنی most of the time. On the whole, usually سینونیمی که حتما میشناسید usually هست، یعنی به طور معمول، بیشتر وقتا، بدون جزئیات، به طور کلی، روی هم رفته، همه اینا رو معنی میده. In general, on the whole, usually, most of the time. هرچند بعضی وقتا یک کمی با هم فرق میکنه ولی به طور کلی میتونید همه رو توی یه دسته یاد بگیرید. خب بریم ببینیم که این عبارت هایی که توی این جمله ها به کار برده توی تمرین اول آیا هم معنی هستن یا نه. خیلی مهمه این تمرین. شما رو به کاربرد اینها به معنیشون حساس تر میکنه. مثال ببینید. Those men are on the streets. Those men are working on the streets. آیا اینا یکی هن؟ یعنی این on the streets با اون on the streets یکیه؟ اگر میگیم یه نفری on the streets هست یعنی اینکه تو خیابون زندگی میکنه، اما دومی میگه این آدما توی خیابون کار میکنن. پس این کار کردن توی خیابون به معنی بی خانمانی نیست. کارشون تو خیابونه، مثلا پلیس آفیسرن. پس نتیجه میگیریم که when they are on the street یعنی اون on the streets وقتی زمان معنی هوملس میده که قبلش to be بیاد. To be on the streets. ببینید یعنی این امایز آری که اینجا قبلش اومده نشون میده که این معنی بی خانمانی هست. اما اگه من بگم من الان تو خیابونم به این معنی نیست که من بی خانمان هستم. پس بسته به اون موقعیت باید دقت بکنید به معنیش. Number 1. She did the work for free. بدون پیمنت. مثلا گامون سینونیماشم یادآوری کنم براتون. For free means without payment. She wasn't paid for the work. ببینید چقدر نزدیک به همون پیمنته. یعنی بهش پولی پرداخت نشد برای اون کار. خب معلومه دیگه اینا هم معنی هستن. Same. Number 2. In general, I liked it. On the whole, I liked it. به طور کلی روی هم رفته. پس داره در مورد یه مفهوم صحبت میکنه. به طور کلی. 3. I don't do it in public. I don't do it in private. خب in public و in private گفتیم کاملا متضادن. پس اینا یه چیز نیستن. در خلوت، در مکانهای عمومی. Number 4. The children are at risk. The children are in danger. در معرض خطر هستن. Yes, they are the same thing. Number 5. I haven't seen Rob in recent years. در سالهای اخیر رابو ندیدم. دومیش میگه I haven't seen Rob for a very long time. گفتیم recent years یعنی فقط چند سال اخیر، ولی long time یعنی مدت خیلی طولانی. پس اینها متفاوتن.
Number 6. I'm busy at the moment. I'm busy in general. At the moment یعنی همین الان، در این لحظه. ولی in general یعنی به طور کلی. پس این دوتا با هم فرق میکنن. I'm busy at the moment یعنی در این لحظه. In this moment. ولی in general یعنی همیشه، معمولا. Number 7. I go to the gym on a regular basis. منظم. I go to the gym when I want to. یعنی نظمی نداره. فقط وقتی دلم میخواد میرم. پس they are different. Number 8. People change their minds over time. در طول زمان. People change their minds as time passes. خب over time و as time passes هم معنی هستن. پس they are the same things. این تمرینات این چنینی به شما کمک میکنه که یک مفهوم رو بتونید به شکل‌های مختلف نشون بدید و قدرت شما در استفاده از کلمات رو خیلی افزایش میده. به این کار میگن پارافریز کردن، یعنی یه مفهوم رو شما بتونید به شکل چند تا ساختار و چند تا کلمه مشابه به کار ببرید که هم توی لیسنینگ و ریدینگ خیلی کمک میکنه، هم باعث میشه که توی رایتینگ و اسپیکینگ انعطاف پذیری و دامنه لغت و اصطلاحات وسیع‌تری داشته باشیم. بریم سراغ یه تمرین مهم دیگه. باید حرف اضافه بذارید توی جا خالی. مثال In general, women earn less than men. به طور کلی خانم‌ها بیشتر از آقایون پول در میارن. خب که سینونیمش هم on the whole بود. Number 1. The injury affected him life. یعنی برای تمام عمرش، تا آخر عمرش اون رو تحت تاثیر قرار داد. For life. For life یعنی برای تمام عمر. Number 2. The whole, I didn't like the film. خب یه اصطلاح داشتیم که whole توش به کار رفته بود. On the whole یا همون in general, I didn't like the film. به طور کلی خوشم نیامد از فیلم. Number 3. Jack's hair has gone white time. موهاش gone white یعنی has become white. موهاش سفید شده در طول زمان. اصطلاحی که برای time داشتیم over بود. Over time یا as time passes یا during the time. Number 4. Are the boys risk. اصطلاحش at بود. At risk. خب at risk از یه طرف منبعی، از طرف یه موضوعی from this illness. آیا پسرها از طرف این بیماری در معرض خطر هستن؟ یعنی در معرض خطر این بیماری هستن آیا یا نه؟ Number 5. Things have changed a lot. در طی سالهای اخیر. In recent years. In recent years. Number 6. The children could be در خطر. In danger یا at risk. In danger, at risk. In danger of و at risk from. Number 7. I asked to see her در خلوت. In private. یعنی جایی که آدمای دیگه نباشن. Number 8. Do you take exercise به طور منظم. On a regular basis. سینونیمش regularly. Number 9. You have to pay. Nothing is for free. هیچی اینجا مجانی نیست. Nothing is for free. خب توی تمرین بعدی عبارت رو کامل باید بنویسید. هم حرف اضافه هم اسم یا کلمه بعدیش. مثال What politicians say in public is often different from what they believe in private. آنچه که این واژه بچه‌ها سوالی نیست. آنچه که politicians یعنی سیاستمدارها در فضاهای عمومی میگن اغلب is different from متفاوته نسبت به اون چیزی که دوباره اینجا از همون واژه داریم. این یعنی آنچه که توی پابلیک میگن متفاوته با اون چیزی که توی پرایوت یعنی تو فضای شخصی خودشون بهش اعتقاد دارن. پس عبارتی که میخوایم in private هست. Number 1. I get up later at the weekend than during the week. خب میخواد بگه که من به طور کلی، به طور عمومی یعنی معمولاً توی آخر هفته دیرتر بیدار میشم. خب پس یک عبارتی که تناوب رو نشون میده یا نشون میده که بدون در نظر گرفتن استثناها ما داریم این حرف رو میزنیم. On the whole یا in general که سینونیمش هم usually هست، اما usually معمولا اول جمله نمیاد. usually قبل از فعل اصلی میاد. پس on the whole یا in general I get up later. Number 2. Nobody has a job. معمولا این روزها آدم ها یه شغل رو تا آخر عمرشون ادامه نمیدن. در ادامه هم این توضیح رو میده که you might have many jobs over the years. شما شغلای مختلفی ممکنه داشته باشین. پس هیچ شغلی رو for life ما ادامه نمیدیم، یعنی تا آخر عمر. Number 3. Parents have to pay for the show but children can go in. برای این برنامه، برای این اجرا پدر مادرها باید پول بدن ولی بچه‌ها میتونن for free برن داخل. Aren't they lucky? Number 4. Young people can put themselves if they go out alone late at night. اگه شما آخر شب تنها از خونه برید بیرون، مخصوصا توی یه سری شهرها،
خودتون رو در معرض خطر قرار میدید. Put yourself at risk یا put yourself in danger. پس ببینید فعل put براش استفاده میشه. Put somebody or something in danger. Put somebody or something at risk. یعنی کسی رو در معرض خطر قرار دادن. یعنی خود را به خطر انداختن در واقع. Number 5, you see a lot of people living. They have nothing and nobody. It's terrible. همونایی که تو خیابونا زندگی میکنن. گفتیم که 3 تا کلمه است. هم اسم جمع داره، هم ده داره، حرف اضافه‌اش هم آنه. On the streets. Number 6, the problem with being famous is that you're always recognized. مشکل مشهور بودن اینه که شما همیشه شناخته میشید. کجا؟ توی فضاهای عمومی. In public. متضادش in private. Number 7, permanent work is better paid than temporary work. خب به طور کلی کار دائمی بهتر از کار موقت از لحاظ پیمنت. better paid یعنی پول بیشتری بهش داده میشه. پس باز داره یه قاعده کلی رو میگه on the whole. به طور کلی on the whole یا in general permanent work بهتره پولش. And number 8, people have become much more worried about global warming. این زمان فعلی که به کار برده حال کامل به ما یه چیزی رو داره نشون میده که این چند وقت اخیر این تغییر اتفاق افتاده. People have become much more worried. مردم نگرانتر شده اند درباره global warming، درباره گرمایش کره زمین. خب پس در مورد سالهای اخیر و چند وقت اخیر داره صحبت میکنه. پس عبارت in recent years اینجا معادل خوبیه یا recently. حالا گفتم که میخوایم برگردیم اون سوالات جواب بدیم. الان وقتشه. Write answers to the questions at the top of the page or talk to another student. حتما خیلی خوبه که اینها رو با یه پارتنر تمرین بکنید یا برای خودتون. فرقی نمیکنه. اگر پارتنر ندارید هیچ فرقی نمیکنه. شما برای خودتون میتونید اینا رو جواب بدین. پس منتظر یا محدود به پارتنر داشتن نباشید. Do you ever argue with people in public? من یه نمونهشو جواب میدم. شما برای خودتون به شکل‌های مختلف میتونید جواب بدید. Yes, I sometimes argue with people in public. حالا میتونید توضیح بدین کی شما argue میکنید. مثلا وقتی که میبینم یه نفر قانون رو رعایت نمیکنه یا به دیگران احترام نمیذاره. When I see people don't respect the law or don't respect other people, I argue with them. یا برعکس یه نفر میگه نه من اونقدر خجالتی ام که تو پابلیک اصلا نمیتونم حرف بزنم، چه برسه با کسی آرگیو بکنم. پس جواب میشه منفی. No, I'm too shy. I'm too shy. بیش از حد یعنی زیادی شای هستم که اصلا نمیتونم همچین کاری رو انجام بدم. I'm too shy to argue with people in public. یا مثلا ساده. No, I never argue with people in public. I'm very shy. I'm a shy person. Number 2, do you believe that couples should stay together for life? هر دو مدل رو تمرین میکنیم. Yes, I firmly believe that. من قویاً اعتقاد دارم. I firmly believe that. قویاً اعتقاد دارم که حالا جمله رو تکرار میکنید. Couples should stay together for life. اما برعکسش. No, I don't believe that couples should stay together for life. I think they can separate or they can divorce whenever they want and get a new partner. میتونن separate بشن، جدا بشن یا divorce کنن یعنی طلاق بگیرن. بعضی کلمه‌های اصلیشو اینجا می‌نویسم. They can separate or they can divorce whenever they want and get a new partner. حالا میتونید همین رو ادامه بدید، توضیح بدید به خاطر اینکه مثلا آدم‌ها تغییر میکنن و میتونن تجربه مختلفی داشته باشن. Number 3, what do you do on a regular basis that helps you with stress? I usually go to the gym and do exercise to help me with stress. یا میتونم بگم I work out. ورزش کردن، نرمش کردن. I work out. I listen to music. I do yoga. I meditate. I do meditation. I travel. I go to the park. I walk in the nature. I sleep. I drink. هر کاری که ممکنه. I talk to my friends. I listen to soothing music, relaxing music to help me with the stress. Okay? What's the best way to help people who are living on the streets? چی کار کنیم؟ بهترین کار چیه برای کمک کردن به این آدما؟ You can give them some money. بهشون پول بدیم. Or you can educate them. میتونیم مثلا بریم بهشون یه چیزی یاد بدیم. You can help them find a job. کمک کنیم که کار پیدا بکنن. You can help them get a family. خانواده برای خودشون بسازن.
یا اینکه بگیم که ما اصلا هیچ کاری نمیتونیم انجام بدیم، دولت باید انجام بده. We cannot do anything for people who are living on the streets. Okay? Would you work for free for a charity you believe in? باز میتونیم بگیم yes, I would definitely work for free for a charity that I believe in. یا اینکه نه، بگیم مثلا من ترجیح میدم بهشون پول بدم، وقت ندارم براشون کار بکنم. I prefer to donate یعنی مشارکت کردن توی یه کار خیریه، یه سهمی داشتن، پولی دادن. I prefer to give them some money. I don't have the time to work for a charity that I believe in. Okay? Do you think things have got better in your country in recent years? No, I don't think things have got better in my country in recent years. فکر نمی‌کنم اوضاع بهتر شده باشه in recent years or recently. حالا اگه تو کشوری هستین که اوضاع بهتر شده، yes, things have got much better. خیلی بهتر شده. In recent years in my country. حالا میتونید بگید از چه نظر بهتر شده. مثلا دولت نمیدونم بیمارستان‌های جدید ساخته، دانشگاه‌ها بهتر شدن، خیابون‌ها و بزرگراه‌های جدیدی ساخته شده. خیلی چیزای مختلفی اینجا میتونید به کار ببرید. فقط بهتره که زمانش حال کامل باشه که نشون دهنده تغییره. The government has built a lot of new roads and highways. همچین ساختارهای منظورم هست. The government has built ساخته از زمان حال کامل که میگیم یعنی هوا هست داشته باشه با شکل سوم فعل. has built یا have built، حالا بسته به فایلتون هر کی که باشه. A lot of new roads and highways. A lot of facilities have been added to the cities, to my countries. تکنولوژی بهتر شده، education بهتر شده، یه چیزی افزایش پیدا کرده، از فعلای increase decrease استفاده کنین. آلودگی کمتر شده. The pollution has decreased. باز هم ده‌ها و صدها جمله شما میتونید اینجا بسازید. Do you think that حالا سوال آینده. Do you think that people will stop using plastic over time؟ در طول زمان فکر میکنید که مردم stop using plastic؟ از استفاده از پلاستیک دست برمیدارن، دیگه استفاده نمیکنن؟ I don't think so. I don't think that people will stop using plastic over time در طول زمان. یا اینکه yes, little by little people will stop using plastic. Do you think young people are at risk from social media? Yes, I think young people are at risk from social media because حالا توضیح میدیم. مثلا حس هویتشون رو تحت تاثیر قرار میده، نمیدونم وقتشون رو هدر میده، به سلامتیشون آسیب میزنه. So young people are at risk from social media because they tend to spend a lot of time. یعنی معمولا خیلی وقت زیادی صرف میکنن on social media یا they waste a lot of time on social media. از جنبه‌های مختلف میتونید در مورد این خطرات صحبت کنید. In general, do you think you're a happy person? Yes, I'm a very happy person. یا میتونیم اینطوری بگیم که من خودم رو آدم شادی میدونم. اینم خیلی برای توصیف خودمون خیلی زیاد کاربرد داره. I consider myself a happy person. حالا هر صفتی میتونید برای خودتون اینجا توصیف خودتون به کار ببرید. یا اینکه برعکس no, I don't consider myself as a happy person. I think I am مثلا a little depressed. Okay? خب پس عبارت‌های بیشتری یاد گرفتیم از این کلماتی که هایلایت شده بود. سعی کنید حتما اینا رو اگر تو دفتر می‌نویسید اینا رو هم بهش اضافه کنید و سعی کنید با این ترکیبات جمله بسازید. تاکید من همیشه اینه که در قالب جمله کلاً تمریناتتون رو انجام بدید. بریم سراغ قسمت دوم. دوباره یه سری اصطلاح داریم که این اصطلاحات باز هم کالوکیشن هم و تو محاوره خیلی به کارمون میاد. ممنون میشم که ویدیو رو هم لایک بکنید اگر که مفیده براتون و اگر عضو کانال نیستید خیلی خوب میشه که سابسکرایب بکنید و این دوره رو با من از ابتدا تا انتها پیش بریم. همینطور توی کانال درس‌های متنوع دیگه با موضوعات دیگه هم هست و به تدریج داره اضافه میشه و کتاب‌های دیگه‌ای رو هم ما قرار با هم کار بکنیم. پس عضو کانال باشید، مطالب خیلی زیادی رو میتونید یاد بگیرید. بریم پارت دوم، حرف اضافه های این at on by در یه سری ترکیبات. دوباره تمرکز اولمون تلفظه. Is there anything in particular you want to do this evening? In particular. تلفظش خوب دقت کنید. In particular. I didn't know it was your coat. I took it by mistake. الان خوب به تلفظ دقت کنید. By mistake. There were at least 20 people there.
At least 20 people there. I met Dan on the way to school. On the way. I couldn't move. Most car was in the way. In the way. I suppose on average we go abroad 2 or 3 times a year. On average. I'm afraid there is no coffee. Okay, in that case, I'll have tea. In that case. At the end of the film, the couple moved to Los Angeles. At the end of something. The clubs were closed, so in the end, we went home early. He wanted to know about the meeting in detail. In detail. We met Marissa by chance when we were in Munich. By chance. Why on earth do you want to go out in this terrible weather? خب بریم سراغ معنیاش، سراغ تلفظها که شما بعد از من با صدای بلند تکرار کنید. In particular. By mistake. At least. On the way. In the way. On average. In that case. At the end of. In the end. In detail. By chance. On earth. خب سراغ معنیشون میریم حالا. خیلی عبارتهای جالبی هستن. Is there anything in particular you want to do this evening? In particular یا particularly که سینونیمش رو جلوش میبینید نوشته especially به معنی به طور خاص، به طور ویژه. چیز خاصی هست که بخوای امشب انجامش بدی؟ Is there anything in particular به طور خاص، به طور ویژه؟ I didn't know it was your coat. I took it by mistake. اشتباهاً. By mistake یعنی اشتباهاً. یعنی قصدشو نداشتم. I didn't plan to do it. یعنی I didn't know that. خب که سینونیمش mistakenly هم هست. mistakenly یعنی به طور اشتباه. از روی یک اشتباه. There were at least 20 people there. At least یعنی حداقل و متضادش at most هست. حداقل 20 نفر یعنی کم دست کم. No less than 20. کمتر از 20 نیست. I met them on the way to school. On the way. سر راهم. سر راهم یعنی چی؟ یعنی داشتم توی راه می اومدم مثلا از محل کار. سر راه فلان کار کردم. سر راه یه چیزی خریدم. توی اون مسیر بودم. در مسیر. I couldn't move. Most car was in the way. ببینید فرقشون چیه؟ On the way یعنی در مسیر. In the way یعنی به طور فیزیکی سر راه هم رو یه چیزی گرفته. یعنی مثلا یک ماشینی، یک مانع فیزیکی مانع حرکت من شده. نتونستم برم. مثل وقتی که جلوی پارکینگتون ماشین پارک میکنن. The car is in the way. نمیتونید حرکت بکنید. پس in front of me so I couldn't move. پس این فیزیکیه ولی on the way یعنی در مسیر هستم. این یک مانع ایجاد میکنه. بعدی on average هست یعنی به طور میانگین. I suppose on average به طور میانگین we go abroad 2 or 3 times a year. یعنی normally in most years. پس average معمولی on average به طور میانگین. شبیه generally و in general هست یک کمی. I'm afraid there is no coffee. میگه ببخشید قهوه نداریم متاسفانه. Okay, in that case I'll have tea. حالا که اینطوره پس در این صورت یعنی if that is the situation. اگه شرایط اینطوره پس در این صورت من مثلا چای میخورم. پس in that case. That case یعنی کدوم کیس؟ یعنی همون کیسی که قهوه نداریم. At the end of the film the couple moved to Los Angeles. آخر فیلم. ببینید این at the end of داره. At the end of something. At the end of the class. At the end of the meeting. At the end of the seminar. At the end of the session. اما بعدیش اون آور رو دیگه نداره. پس at the end of the film یعنی آخر فیلم اون زن و شوهر میرن به لس آنجلس. ولی بعدی رو نگاه کنید. The clubs were closed. کلاب ها بسته بودن. So in the end we went home. ببینید نمیگه in the end of یه چیزی. In the end یعنی آخرش. سرانجام. یعنی finally. پس in the end یعنی finally آخرش بعد از یه مدتی ته ماجرا we went home. پس بالاخره آخرش ما زود رفتیم خونه. اما at the end of the party مثلا. The next one, he wanted to know about the meeting in detail. با جزئیات. With all the information I have. یا I had. تمام میخواست درباره جلسه با جزئیاتش بدونه. In detail. We met Marissa by chance. به طور اتفاقی. When we were in Munich. یعنی
برنامه‌ای براش نداشتیم. بای چانس یعنی به طور اتفاقی. اگه دقت کنید این چانس همون کلمه شانس هست. تلفظ فرانسه‌اش شانسه. پس یعنی شانسی. و اصطلاح آخر که شاید تو فیلم‌ها زیاد شنیده باشین. با اغلب کلمه‌های پرسشی شما میتونید این اصطلاح رو بپرسید. مثلا بگید که who on earth, why on earth, what on earth, how on earth. معنیش چیه؟ یه حالت تاکید میده به سوالمون. یعنی اصلا معلوم هست اصلا همچین چیزی میشه. یعنی من خیلی دارم تعجب میکنم از این مسئله. اگر برش داری فقط اون بار تعجبی جمله یا بار گاهی عصبانیت جمله کم میشه. معنی عوض نمیشه. اگه بگم why do you want to go out in this terrible weather؟ چرا میخوای تو این هوای سخت و هوای بد بری بیرون؟ باز هم سوالو میرسونه. اما اگه بگم why on earth do you want to go out in this terrible weather؟ یعنی اصلا من نمیفهم، تو حتما دیوونه شدی. اصلا معلوم هست تو برای چی میخوای بری بیرون؟ پس داره غیر مستقیم میگه you must be crazy. میبینید کلمات تعجبم داره؟ یعنی اینکه یه بار تعجبی یا عصبانیت یه چیزی توش هست. مثلا یه مامانی میاد خونه میبینه که خیلی خونه به هم ریخته، بچه‌ها خونه رو خیلی ترکوندن، میگه what on earth are you doing؟ اصلا معلوم است شما دارین چیکار میکنین؟ what on earth میتونست بگه what are you doing؟ اون میشه خنثی. دارین چیکار میکنین؟ what on earth are you doing؟ یعنی اصلا معلوم است دارین چیکار میکنین؟ خب حالا در مورد همین مسئله on earth اینجا یک نوتی برای ما گذاشته که بخونیم ببینیم چی نوشته. on earth که همونطور که گفتم چون تو فیلم‌ها و محاوره بیشتر می‌بینیم اصطلاح غیر رسمی هست. is used in questions تو سوال به کار میره. گفتم که بعد از کلمات پرسشی می‌بینید when you are very surprised یا خیلی تعجب کردید یا می‌خواید بگید که یه چیزی یا or want to say something very strongly می‌خواید تأکیدی داشته باشید روی یه مسئله‌ای. پس یا تأکید یا تعجب و شاید عصبانیت شما رو نشون بده. What on earth are they doing؟ اصلا معلوم است اون دارن چی کار میکنن؟ تعجب. Where on earth is میلا؟ میلا کجا هست؟ اصلا معلوم هست؟ Where on earth؟ How on earth did you do that؟ اصلا معلوم است تو چجوری این کار کردی؟ خیلی تعجب کرده. اصلا معلوم است تو چجوری این کار کردی؟ Who on earth made this jumper؟ این جامپر کی درست کرده؟ اصلا معلوم هست؟ پس بسته به اون موقعیت اگر خواستید به جملتون به سوالتون بار تعجبی بدید بعد از کلمه پرسشی on earth رو میذارید. قطعا لحن سوالتون هم باید هماهنگ باشه. لحن سوالتون باید اون تعجب رو نشون بده. بریم سراغ تمرین پنجم که برای این کلمه ها حرف اضافه مناسبش رو باید بذارید. اصطلاح اول که خودش گذاشته in the way هست به معنی اون مانع فیزیکی. in the way somebody was in the way of my car سر راه منو گرفته بود. خب برای دیتیل یه حرف اضافه یه لحظه فکر کنید با جزئیات این دیتیل. برای چانس به طور شانسی by chance. حتما قبل از اینکه جوابهای منو بشنوید من برای اینکه ویدیو طولانی نشه مکس نمی کنم ولی شما پاز کنید خودتون فکر کنید انجامش بدید و بعد جوابهای منو بشنوید و چک کنید. حتما یه بار خودتون ذهنتون باید باهاش درگیر بشه. کلمه بعدی average هست. عبارتی که باهاش حرف اضافه‌ای که باهاش داشتیم on بود. on average به طور میانگین. بعدی earth همون اصطلاحی که آخرین کلمه‌مون بود و در موردش صحبت کردیم. what on earth, how on earth, who on earth. کلمه بعدی به طور خاص به طور ویژه in particular. mistake به طور اشتباه by mistake. that case پس در اون صورت in that case پس در اون صورت. و least به معنی حداقل at least حداقل متضادش هم at most حداکثر. خب بریم سراغ تمرین ششم. شما باید اینجا معادل اون کلمه‌ای که زیرش خط کشیده شده رو با یکی از این اصطلاح‌های حروف اضافه‌ای بنویسید. مثال The weather was awful all day. هوا خیلی بد بود. So finally آخر کار we decided to go home. آخر کار in the end. Number 1 we'll need not less than 2 hours to get there. یعنی کم 2 ساعت. کمتر از 2 ساعت نباید باشه. پس حداقل at least 2 hours. Number 2 there isn't anything especially that you don't eat. Is there? یه چیز خاص in particular چیز خاصی وجود نداره که تو نخوری. نه؟ داره مطمئن میشه که مثلا آلرژی نداشته باشه اون شخص. Number 3 she saw Damien without planning. خب وقتی پلانی نداریم برای دیدن یک کسی یا چیزی شانسی باهاش برخورد میکنیم. By chance when she was at the supermarket.
Number 4. In the final part of the story. همون فرق عبارتی که گفتم یکیش of داره یکیش نداره. At the end of the story. آخر داستان the old woman dies. اون خانم میمیره. اما برای اون عبارتی که بالاتر داشتیم توی مثال finally in the end بدون of. فرق این دوتا رو خوب دقت کنید. Number 5. We couldn't get out of the bus because there were people standing in front of us. مانع فیزیکی سر راه ما بود. نمیتونستیم حرکت بکنیم. پس in the way. آدم‌هایی سر راهمون بودن. There were people in the way. So we couldn't get off the bus. نتونستیم از اتوبوس پیاده بشیم. Normally, how long does it take you to get to work? به طور میانگین، به طور معمول. چقدر طول میکشه که تو بری سر کار؟ Normally یعنی on average. On average چقدر طول میکشه که بری سر کار؟ And number 7, I can get some milk when I'm going to work. سر راهم یعنی تو اون سفری که دارم میرم به سر کار. حالا میتونم بگم on the way، میتونم بگم on my way. هر دوش درسته. فقط بعدش دقت کنید که با تو باید مقصدتون رو بگید. On my way to work. مگر اینکه home باشه که نمیگیم to home. On my way home. On my way to the party. On my way to the meeting. On my way home. و تمرین آخر. شما باید اینجا یکی از این عبارت‌ها رو وسط جمله یه جای مناسب براش پیدا کنید و اضافه کنید. خب بریم ببینیم که چه عبارتایی میخوره بهش. مثال If I go to the pharmacy, is there anything in particular that you want? In particular جای این اسلشی که گذاشته باید اضافه بکنید. Is there anything in particular that you want? چیز خاصی هست که بخواد؟ Number 1. A taxi will be very expensive. تاکسی خیلی گرون میشه. میگه خیلی خوب باشه. حالا که اینطوریه اوکی. In that case, let's take the bus. همون مثالی که میگفت قهوه نداریم. بعد نفر دوم میگفت اوکی باشه. پس در این صورت چای به من بدید. In that case, let's take the bus. پس حالا که اینطوریه با اتوبوس بریم. Number 2, I picked up Ben's scarf because it looked very similar to mine. خب اشتباها برداشته اسکارفشو، پس مال خودش نبوده و اشتباه کرده. پس I picked up Ben's scarf. کجا باید بذاریمش؟ من اسکارف میذارم که متوجه بشین کجا باید بذاریدش. By mistake. به اشتباه برداشتمش. Number 3, we met Maxine when we were on holiday in Rome. It was a strange coincidence. Coincidence یعنی یک همزمانی، اتفاقی که شانسی دو نفر مثلا در یه زمان مشخص توی یه جا هستن. این همزمانی رو میگن coincidence. پس شانسی ما هم دیدیم. We met Maxine by chance. پس کجا باید بذاریمش؟ بعد از اسم اون شخص. By chance. حالا کجا؟ When we were on holiday in Rome. Number 4. What is that man doing with a box over his head? خب داره تعجب میکنه. گفتیم بعد از کلمه پرسشی اون اصطلاح میذاریم که نشون دهنده تعجب یا تاکیده. کلمه پرسشی اینجا whatه. پس میشه What on earth is that man doing with a box over his head? اصلا معلوم است با این جعبه رو سرش داره چیکار میکنه. Number 5. We spent ages waiting for the box office to open. خیلی منتظر شدیم تا گیشه سینما باز بکنه و بالاخره رفتیم خونه. پس آخر کار in the end we went home. میبینید که اینجا in the end بعدش شما میتونید یک کاما هم بذارید. of دیگه نداره. In the end we went home. Number 6. My parents want to know about the party. پدر مادرم میخوان در مورد اون مهمونی بدونن. خب چجوری میخوان بدونن؟ با تمام جزئیات. My parents want to know about the party in detail. پس آخرش اضافهش میکنیم به معنی با تمام جزئیات هست. I hope you can remember what happened. امیدوارم که یادت بیاد که چه اتفاقاتی افتاده. خب همونطور که اول درس گفتم اینا عبارت‌هایی هستن که توی مکالمات خیلی کاربرد دارن. پس خیلی خوبه که براشون وقت بذارید و سعی کنید توی موقعیت‌هایی که براتون پیش میاد دنبال اینها بگردید. بگید که توی این موقعیت‌ها از کدوم یکی از اینا میتونید استفاده کنید. میتونید روی برگه آچار بنویسید، بذارید جلوتون و در طول روز باهاشون جمله بسازید. امیدوارم که استفاده کرده باشید. ممنون میشم که ویدیو رو لایک بکنید اگه مفید بوده و توی درس‌های بعدم با من همراه باشید. تا درس بعد خدا نگهدار.